سلام امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با هم یکی دیگه از کارهای داوطلبانه‌ای که شما میتونید توی فرانسه انجام بدید رو با هم بررسی کنیم. این کار میتونه کمک کردن به یه بچه باشه بین 3 هم بوده، فکر کنم 3 تا 5 تا 18 سال یا 3 تا 18 سال سن بچه است و به صورت دیستانس یعنی آنلاین میتونید باش حرف بزنید یا میتونید حضوری حرف بزنید. حضوری فقط وقتی ممکنه که یکی از والدین بچه خونه باشن، یا مامانش یا باباش. تنها ای با خود بچه نمیتونید جلسه ای داشته باشید. 1 تا 2 ساعت توی هفته وقت میذارید. برای بعضی از دانشگاه‌ها هم برای کسی که بچه‌ای که اسم می‌نویسه توی FF، هم برای شمایی که منتور میشید اونجا، برای هر دو نیم نمره به معدل اضافه میشه اگه اشتباه نکنم. حالا چیه؟ FF چه سازمانیه؟ از 1992 برای حمایت از دانشجوهای قشری که کم درآمدند تشکیل شد که بهشون کمک بکنه، انگیزه بده، عزت نفسشون، اعتماد به نفسشون رو بیشتر کنه و جلوگیری کنه از ترک تحصیل این سری بچه‌ها. نزدیک 30 ساله داره به فعالیتش ادامه میده و حدود 9500 داوطلب داره توی سراسر فرانسه که کمک میکنن به بچه‌ها تا خلاق باشن. از لحاظ درسی بهشون کمک میکنن که تمریناشون رو درست‌تر انجام بدن و بهتر یاد بگیرن و تعداد زیادی دانشجو داره. همونطور که میبینید هر منتور میتونه 1 2 تا 3 دانشجو رو کوچولو رو والنتیر بشه برای منتورینگش. فقط بستگی به این داره که وقتتون تا کیه، ولی خب باید متعهد باشید، چون اون بچه و اون خانواده هم روی کمک شما حساب باز کردن و روزهای خاصی توی هفته که هم بچه هم منتورش در دسترس هستند با هم قرار میذارن و یا به صورت آنلاین یا به صورت حضوری هم رو میبینن. الان 18,000 تا منتور دارم. اول فکر کنم با 9,000 تا شروع کردم و مشخصاتی که میبینید برای شرایطیه که دارن. حالا به 2 تا حالت، یا میتونید ساپورت کنید یا دونیت بکنید. وقتی که ساپورت میکنید یعنی میخواهید که جزء FF بشید، کانتکت آس رو بزنید یا اونجوری درخواست بدید، یا سعی کنید با هم کانتکت آس رو بزنید که باشون حرف بزنید. اگه دوستی دارید که قبلا باهاشون حرف زده، میتونید ازشون درخواست بکنید که شما رو به یکی از مسئولین FF متصل کنه که اونجوری هم میتونید عضو بشید. یه سری سوال ازتون میپرسن، مثل چه زبانی میتونید حرف بزنید. هیچ مشکلی نیست حتی اگه فرانسه‌تون خوب نباشه، چون برای بعضی از بچه‌هایی که تازه به فرانسه مهاجرت کردن میتونید منتورینگ رو انجام بدید. FF شما رو وصل میکنه به اون سری بچه‌ها. یا مثلا یک زبان خاصی بلدید، مثلا فقط اون بچه عربی بلده و شما عربی بلدید،
مشخصات شما رو میگیرن، مشخصات اونا رو هم دارن، با هم مچ میکنن و بهترین مچ رو پیدا میکنن و بهتون زنگ میزنن. اینطوری نیست که فقط شما دارید چیزی یاد میدید، متقابلا میتونید چیزی هم از اون بچه یاد بگیرید. و حالا منتورینگ داره که منتورینگ رو اگه با هم چک کنیم 2 ساعت توی هفته است. ولی خب گاهی مثلا خود بچه پیشنهاد میده یا خانوادش که 1 ساعت باشه، چون اون کشش یا اون تمرکز برای 2 ساعت برای یه فردی که بزرگسال نیست شاید سخت باشه، یا بچه یا تینیجریه که توی فرایند تحصیلش به کمک شما نیاز داره، به مشورتتون. حالا هم اینجوری نیست که شما بشینید تمرین‌ها و تکالیفی که اون بچه داره رو براش بنویسید. اینجوریه که اون بچه خودش مینویسه، بعد اگه سوالی، اشکالی، چیزی داشت از شما مشورت میگیره، یا با هم میشینید یه ویدیوی یوتیوب راجع به اون سوالی که اون بچه میپرسه، اون مشکلی که داره با هم میبینید اگه اون مبحث یادتون رفته. و و بعد اون تمرینا رو با هم چک میکنید که ببینید اگه یه چیزی اشتباه نوشته شده چرا اشتباه نوشته شده و درستش میتونه چی باشه، جوری که به اون بچه حس عزت نفس و اعتماد به نفسش حفظ بشه و بیشتر بشه و تشویق بشه به اینکه درسش رو خودش انجام بده. یا اگه یه سری مشکلات داره توی خونه، توی خانواده، توی مدرسه، میاد با شما مشورت میکنه یا درد و دل میخواد بکنه باهاتون، میتونید باهاش حرف بزنید. یک سری چیزها هست که شما نمیتونید مشورت بدید و حتما باید به مسئولتون گزارش بدید که مثلا اگه یه بچه خدایی نکرده قصد خودکشی داره و این رو با شما در میون میذاره، شما نباید نظری بدید، فقط میشنوید، بعدش به مسئولتون خبر میدید، با مشورت با اونها کاری صورت میگیره. خودتون نباید هیچ گونه نظری بدید. یه سری آموزش هست برای افرادی که منتورینگ میخوان بشن و یک سری کلاس ها برگزار میشه، جلسات هست. اگه قسمت آنلاین باشه، قسمت آنلاین جلسات آنلاین برگزار میشه. اگه قسمت حضوری باشه که توی سازمان برگزار میشه. بر افرادی که حضوریه میتونن یه سری فعالیت‌های حضوری هم داشته باشن. بعد اینکه همراهی کردید بچه رو توی تکالیفش، میتونید با هم اگه به صورت حضوری با اجازه والدین یا با حضورشون سینما، کتابخونه، جاهایی که به خلاقیت بچه، فعالیتی که به خلاقیت بچه کمک میکنه رو باش همراهی داشته باشید، باهاش برید اونجاها. یا اگه قراره نمره‌ای دارن، مثلا نمره قراره داده بشه، مامان بچه میخواد باهاش همراهش برید تا مدرسه، اگه وقت داشته باشید و دوست داشته باشید میتونید برید و واسطه بین معلم و مادر بچه بشید. اگه نه توی خونه اید، مثلا مامان یا پدر بچه براتون یا تینیجر براتون میتونه فعالیتی که اون بچه باید توی اون بازه 1 هفته‌ای که شما دارید باهاش کار میکنید یا هفته بعدش انجام بده رو براتون میفرسته و ازتون میخواد اگه وقت شد میشه این تمرینم باهاش چک بکنید، یا اوکیه براتون امروز تمرین عزت نفس بدید به بچه من، یا آیا میشه راجع به این مسئله شما باهاش حرف بزنید. من خانواده‌شم، شاید از شما حرف شنوی بیشتری داشته باشه، یا کسی که خارج از خانواده است نظر بده بیشتر تاثیر داشته باشه براش. میتونه اینجوری هم از شما، از کمک داوطلبانه شما استفاده بکنن.
به این شکل مثلا شما میتونید آنلاین با بچه جلسه داشته باشید یا تو این حالت میتونید به صورت حضوری با هم حرف بزنید و براتون سایت رو میذارم، همه چی انگلیسی نوشته شده، میتونید کامل مطالعهش کنید اگه دوست داشتید و قسمت های مختلفش رو هم ببینید. به بچه هم کمک میکنه، افرادی که زیر 25 سال هستن و اگه معلول هستند و مشکلی دارن تا 30 سال بهشون کمک میکنه که اگه درآمدی ندارن توی خونه هایی که هستند این سری خونه ها زندگی کنند. من شنیدم برای افرادی که بازم مشکل مالی دارند، دانشجوهاشون و بچه دانشجو نیست، مثلا 15 12 13 سالشه، به لپتاپ نیاز داره، سازمان FF براش لپتاپ میگیره و رایگان در اختیار بچه قرار میگیره. روی این نقشه میتونید مکانهایی که به صورت فیزیکی این سازمان قرار داره رو ببینید. همونطور که میبینید این قسمت وسطای نقشه فرانسه، تور و اورلئان و اینا، مرکزی یا دیژون، کلرمون مرکز فیزیکی وجود نداره، ولی به صورت آنلاین شما میتونید این فعالیت داوطلبانه رو انجام بدید و یه بچه رو همراهی کنید. پس سطح زبان اصلا مشکلی نیست. گاهی بچه بهتون لغتهایی یاد میده که میتونید ازش استفاده کنید. گاهی میتونید با گوگل ترنسلیت گوشیتون چیزی رو که میخواید بر بچه توضیح بدید یا گاهی هم مثلا پیش میاد یه سری سوال‌هایی که شاید مثلا داشته باشید اینه که اون بچه اگه درسی رو تمرینی رو بپرسه، مثلا میتونه این باشه که من این قسمت این درس رو نفهمیدم. شما میتونید با گوگل ترنسلیت بر خودتون ترجمهش کنید و با یه سری لغت ساده تر که برای بچه قابل فهم باشه بهش توضیح بدید. و فعالیتی هم که بعد درس خوندن انجام میشه، یه دونه وبسایت دارید، یه پلتفرمی دارید برای خودتون، قک هست اسمش، تقریبا این شکله که این قسمت نشون میده که آیا سال تموم شده یا نه و بیلان سالانه خودتون رو نشون میده. توی قسمت بعدی درسی که موکی که باید شما بگذرونید، توضیحاتی که داده شده برای اینکه شما بهتر بتونید یه بچه رو همراهی کنید، کلاس هایی که دارن، فرماسیونی که دارن و شما میتونید شرکت بکنید و اینکه بهتر بتونید بچه رو همراهی بکنید و تعداد جلسات و ساعت هایی که با اون بچه کار کردید. قسمت دوم، سویو دو منطقه، اسم بچه‌هایی که شما باشون کار کردید، اینکه چه سالی کار کردید، چه دانشگاهی هستن، آدرس خونهشون کجاست رو میتونید ببینید. قسمت بعدی من پخگوخت و فرماسیون هایی که شما رفتید و جایی که هستید رو میتونید، ماهی که هستید و اینکه آیا تموم شده یا نه رو میتونید ببینید. لیست و فرماسیون، الان چه فرماسیون هایی هست، مثلا این تموم شده، ظرفیتش پر شده و آنلاینه برای افرادی که دیستنس هستند، و یا فرماسیون های گذشته رو این قسمت میتونید ببینید. درس هایی که میتونید بگذرونید برای اینکه یک بچه رو همراهی بکنید و شما باید سعی کنید همه اینا رو
گوش بدید، به سوالاش جواب بدید و خودش نوشته مثلا 10 دقیقه طول میکشه تا اینکه بتونید به بهترین صورت اون بچه رو همراهی بکنید و یه بیلان داره که آخر کار باید انجامش بدید و ببینید که از لحاظ کامیونیکیشن با بچه، ارتباط باهاش چه کارایی انجام دادید و چه تغییراتی توی بچه صورت گرفته. مثلا اینکه درسش بهتر شده، آیا روابط اجتماعیش بهتر شده، تونسته دوست پیدا کنه، خلاقیتش بهتر شده، آیا منظمتر شده، تونسته که یک اسمش چیه، یه دونه برنامه خاصی بر زندگی خودش داشته باشه، یا راجع به دیدش باز شده راجع به ملیت‌های دیگه و یا کشورهای دیگه چه تأثیری داره، آیا مهربون شده، رئوف شده و چه تأثیری کلاً این دوره‌ای که شما باهاش بودید بر روی بچه گذرونده. وسوسوقی هم یک منبع عالی هست برای اینکه به شما کمک کنه که منطق بهتری باشید، بهتون جاهای مثلا اکتیویتی های مختلف رو پیشنهاد میده، یا اینجا میتونید قسمت های مختلف ببینید که شما چه کاری میتونید، چه فعالیتی میتونید با اون بچه انجام بدید. مثلا اگه حضوری جلساتتون یه بیرون رفتن رو ترتیب بدید، یا نه میتونید 10 تا فعالیتی که میتونید با اون کودک انجام بدید، یا قسمت‌های مختلف، چیزهای مختلفی که اینجا هست و بهتون کمک میکنه منطق بهتری باشید رو بررسی کنید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و روز خوبی رو براتون. آخرین چیزی که باید راجع به عفف بگم اینه که شما هر هفته یه ایمیل دریافت میکنید با این گرگی که کیو اسمشه. باید بگید که تو این هفته گزارش کار بدید. این هفته آیا میتینگتون دیستانس بوده یا نه رفتید اونجا حضوری بوده، و اینکه چه ساعتی چه روزی میتینگ داشتید که معمولا یه روز فیکسه، چون اون روز بهتون صبحش مثلا اگه جلسات 4 عصر، صبح ساعت 10 بهتون ایمیل میاد که تقریبا یادآوری برای شما باشه و شما هم برای اون خانواده یادآوری بفرستید. و آخر جلسه روز و اینکه چه فعالیتی با کودک انجام دادید، آیا چیزی خوندید، کتابی خوندید، وظایف مدرسه رو، تکالیف مدرسه رو انجام دادید، یا اومدید روی جهتگیری تحصیلیش کار کردید، اومدید روی فرهنگ کار کردید، کتاب خوندید، یا چه فعالیتی صورت گرفته اون رو انتخاب میکنید و یه خلاصه ای از جلسه هم باید بنویسید. اگه تا 4 جلساتتون کنسل بشه، مسئولتون باهاتون تماس میگیره و باید یک توضیحی بدید که چرا این جلسات به تعداد زیادی کنسل شده از سمت شما یا از سمت خانواده بوده و چه دلیلی پشتش بوده. بازم براتون آرزوی موفقیت دارم و روز خوبی رو براتون آرزو